زندگی در همین لحظه های ساده زیباست. کنار طبیعت و یک تارت فوق‌العاده خوشمزه. بیاین با هم آماده کنیم. 4 تا تخم مرغ اضافه میکنیم. تخم ها را با هم مخلوط میکنیم تا یکی شود. بعد از او 1.5 گلاس بوره اضافه میکنیم. مواد را با هم مخلوط میکنیم. یک گلاس روغن اضافه میکنیم. صد گرم مسکه، یک قاشق نمک، نیم قاشق پلی و نیم قاشق بیکینگ پودر اضافه میکنیم. نیم گلاس آب اضافه میکنیم. 6 گلاس آرد اضافه میکنیم. در نخست 3 گلاس آرد را اضافه میکنیم. بعد از او 3 گلاس دیگیش به تدریج اضافه میکنیم. اگر سوال یا نظری داشتین حتما در قسمت کامنت بنویسید. منتظر کامنت های زیبای شما هستم. البته خمیر کیک تارت باید نسبتاً نرم باشد. برای حمایت از کانال من لطفاً یک نظر بنویسید، حتی یک شکلک باشد. وقتی که میبینین خمیری ما آماده است، حالا برای 1 ساعت استراحت میدیم. بعد از اینکه خمیر ما آماده شد به 8 قسمت تقسیم میکنیم و هر قسمت را توسط آشپز هموار میکنیم. و حالا توسط مشقاب یا هر چیزی که شما در دسترس دارین میتونین که اندازه کنین. خمیرهای اطرافش هم میتونین که پخته کنین. بعد از اینکه کیک آماده شد در روش استفاده کنین. به مدت 10 دقیقه در داش میگذاریم تا پخته شود. من در داش گازی آماده کردم، شما میتونین در داش برقی هم آماده کنین. و برای کریم کیک من از کریم شانتی استفاده کردم. 1 پاکتی از این را در 1 گلاس شیر مخلوط میکنیم. مدتی 20 الی 30 دقیقه به هم میزنیم تا کریم ما آماده شود. ده دقیقه در یخچال میگذاریم. اضافی های خمیر که پخته کردیم حالا میده میکنیم و در روی کیک اضافه میکنیم. و حالا لایه به لایه کریم میزنیم.
اضافی های کیکی را که میده کرده بودیم در تمام نقاط کیک اضافه میکنیم. اگر از ویدیو خوشتان آمد حتما لایک کنید. ما در بالای کیک از گلاس استفاده کردم. اگر تا این قسمت ویدیو را دیدین و سابسکرایب نکردین انصاف نیست. برای حمایت از کانال ما لطفاً کانال ما را سابسکرایب نمایید و زنگوله را فشار بدین تا از جدیدترین ویدیوهای ما بخبر شوید. در ویدیوی بعدی منتظرتان هستم.